دختر میزایدن، دخترها را زنده و گور میکردن. این قصه را قرآن کریم بیان میکند. استعیذ بالله. و اذا الموءودة سئلت بأی ذنب قتلت. روز قیامت خداوند تبارک و تعالی دختران زنده و گور شده عرب ها را میپرسد که به کدام گناه شما کشته شدید؟ اونا میگویند قتلنا بلا ذنب، کشته شدیم بی گناه خدایا، تو ما را دختر آفریدی، ما را کشتن زدید. و علی آله و اصحابه و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في محكم الكتاب العزيز الكريم: فبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظیم. خداوند تبارک و تعالی را شکر و سپاس میگوییم که الله ذوالجلال و الاکرام ما و شما را به این رمضان این ساله رسانید و طول 26 شبانه روز است که ما روزه داریم و با رمضان سر و کار داریم. خداوند تبارک و تعالی فیض و فضیلت رمضان را در این آیت بیان میکند. ماه رمضان ماهی است که انزل فیه القرآن. ماه رمضان ماهی است که خدا میگه ما نازل کردیم در این ماه قرآن عظیم و شان را. هدی للناس، قرآن کتاب هدایتگر است. خدا میگه ما قرآن در ماه رمضان نازل کردیم برای هدایت مردم، تا که مردم هدایت بیابند، تا مردم صاحب علم و ادب و اخلاق و معرفت انسانی بشوند. خدا میگوید ما قرآن را به خاطر سازندگی و ساز کردن جامعه ها و مملکت ها ما قرآن فرستادیم. قرآن کتاب سازنده است، قرآن کتاب سوزنده نیست، بلکه قرآن کتاب سازنده است، جامعه ساز است، جامعه بنیاد کن است، جامعه برپاد کن است این قرآن. بنابراین لحاظ خدا میگه هدی للمتقین. در آیه دیگر هم میفرماید که ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. این کتابی که ما و شما در خانه ها و در بغل ها و در قفس های سینه داریم، این کتاب کتاب متقیان است، کتاب پرهیزگاران است، کتابی است که خوانندش به طرف اهدنا الصراط المستقیم میکشد. بنابراین اون زمانی که پیش از پیغمبری بزرگوار رسالتشان که مردم در باطلاق جهل و کفر و نادانی و بدمعرفتی غوطه‌ور شده بودند، که هیچ علم نبود، پیغمبر نبود، داعی نبود، یگان فرمانده نبود، یگان نصیحتگر نبود. بعد از رفتن حضرت عیسی به آسمان چهارم تا پیغمبری محمد صلی الله علیه وسلم 600 سال کم یا بیش، کم یا زیادتر منقطع وحی شدگی بود. 500 یا 600 سال دیگر نه پیغمبر آمد، نه کتاب آمد، نه علم آمد، نه معرفت آمد، نه نصیحتگری بود که مردم را نصیحت بکند. هر چیزی که نفس مردم میخواست این مردم همون زندگی کردند. طول 600 سال باطلاق کفر و شرک و گناه و معصیت و نافرمانی و حرامخوری و حرامگردی به اوج اعلا رسیدگی بود، تا او اندازه مردم عرب در باطلاق کفر و شرک غوطه زدند که حتی زناشان دختر میزایدند، دخترها را زنده و گور میکردند. این قصه را قرآن کریم بیان میکند. استعیذ بالله. و اذا الموءودة سئلت بأی ذنب قتلت. روز قیامت خداوند تبارک و تعالی دختران زنده و گور شده عرب ها را میپرسد که به کدام گناه شما کشته شدید؟ اونا میگویند قتلنا بلا ذنب، کشته شدیم بی گناه خدایا، تو ما را دختر آفریدی، ما را کشتند. آر و ناموس این کافرها این بود که این دختر کلان می شود، این را یک کس به زنی می گیرد یا نفقش از گیا می آورد. برای آنها عار بود، ناموس بود، ننگ بود که اگر دختراشون یک کس خواستگاری بیاید یا که دخترشان یا زناشان برای یگانجا کار کند و رزق و روزش بیابد. نه، اونا میگفتن رازقی نمیدانستند که رازق تمام موجودات زنده پروردگار است. برادران عزیز، بزرگان اسلام میگویند
غمی روزی مخور، بر هم مزن اوراق دفتر را، که پیش از طفل خالق پر کند پستان مادر را. او خالقی که در جهان عدم هستیم، یگان نام و نشان درمان است. پیش از آن که مادران ما را بزاید، اول خداوند پستانهای مادر را پر شیر میکند، بعد کودک به دنیا میارد. زیرا خدا میداند که این کودک تولد میشود، نان را خایده نمیتواند، گوشت خورده نمیتواند، آش خورده نمیتواند. اول غذای کودک را الله جل جلاله در اون دو پستان زیبای مادر تیار میکند. شیری لذیذی گرمی گوارایی که نه نیاز به گرم کردن دارد، نه نیاز به خنک کردن دارد، دارای تمام کالری و ویتامین های آماده. همون حالتی که کودک اگر آوازش بلند میکند، در حال مادر پستانش در دهان او میگذارد. این غذا را الله برای کودک تولد شدن تیار میکند برادران. بنابراین جهل اونها به همون اندازه زیاد بود که اگر زناشون دخترها را زندگور میکردن. بنابراین قرآن آمد، بنابراین برای صاحب علم شدن و صاحب ادب شدن و صاحب اخلاق و معرفت شدن خداوند پیامبر فرستادید، خداوند کتاب فرستادید که تا مردم پیروی از این پیغمبر محبوب کنند، از این استادی که تمام دارای علم و ادب و فرهنگ و اخلاق حمیده انسانی است. این خیلی استاد خداوند در فوق آسمان ها اول تعلیمش داد، تربیهش داد، روح او را، جسم او را، جسد او را خیلیدن در بالا، شوریدن، کاملش کردن. محمد زیبا علیه السلام را به دنیا آورد. حضرت مولا میگوید که چراغ احمدی را حق بیفروخت، کسی پف کرد و ریشی خویش را سوخت. چراغی روشن از نور الهی بیزد کوزی نبوت را به آخر، خدومش بر سر عالم مبارک زی گفتی حضرت عزت تبارک. پروردگار مهربان در هیچ کتاب آسمانی هیچ پیغمبری را با کتابش از ادب و اخلاقش تعریف نکرده است. اما پیغمبر من و شما محمد صلی الله علیه وسلم را خداوند در زبورم تعریف کرد، در توراتم تعریف کرد، در انجیلم تعریف کرد و آمده در کتاب خودش قرآن عظیم الشان تعریف کرد. تعریف او چی بود؟ تعریف ادب و اخلاق رسول الله صلی الله علیه وسلم این بود که استعیذ بالله و انک لعلی خلق عظیم. حبیب من محمد صلی الله علیه وسلم، ما تو را چنان دارای خلق عظیم کردگی هستیم که این زمینی که امروز من و شما زندگی میکنیم از روزی که ازلا و ابدا خدا خلقش کرده است، از همون روز تا امروز و تا روز قیامت مثل محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم دیگر جوان خوش ادب نمیبیند و نخواهد دید. مثل رسول الله صلی الله علیه وسلم یک خیل جوانی که یک خیل شیر بچه‌ای که دارای تمام علم و ادب و اخلاق و فرهنگ ایمانی و قرآنی باشد، این زمین هرگز دیگر تا روز قیامت خیلی جوان نمیبیند. بنابراین و انک لعلی خلق عظیم، خلق رسول الله خدا بسیار عظیم است. هر کی میخواهد که اگر در دنیا مؤدب باشد، با ادب باشد، از دفتر زندگی نامه محمد صلی الله علیه وسلم پرسش میکند. هر کی میخواهد که اگر ادب بیاموزد، زندگی رسول الله صلی الله علیه وسلم و اصحاب گرامی قدر او را تاریخ را ورق بزند، از او بیاموزیم. هر چیزی که از زندگی میاموزیم از رسول الله و اصحاب پاک او باید آموزش بکنیم. برادران عزیز، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که وقتی که در مکه مکرمه یا در مدینه منوره، حالتایی که در مکه بودند، حالتایی که در مدینه بودند، در مکه مشرک ها رشک میکردند در ادب و اخلاق رسول الله. و مدینه آمدن بعد از هجرت یهودی های بدبخت رشک میکردند. منافق ها در اطراف رسول الله جمع شدند. عبدالله ابن سبی منافق با همراهی فرزنداش و با همراهی رفیقا و شاگرداش در مدینه منوره، عبدالله ابن سبی منافق با همراهاش آزار میداد رسول صلی الله علیه وسلم را. و در مکه مکرمه ابو لهب و ابو جهل منیشین ها، امیه ابن خلف ها، ابو لهب ها آزارش میدادند. و در حالتی که گشت و گذار در مکه یا در مدینه میپرسیدند که محمد صلی الله علیه وسلم تو یک بچه گوسفندچرانی هستی. نعوذ بالله، اونا همیگه پوی زدن محمد یک بچه گوسفندچرانی بودی،
یک گوسپنچران بالای ادیرها و کوها بودی، پدر ندیدی، مادر ندیدی، در اشکال مادر بودی، پدر در دنیا گذشت، 5 سالگی در مادر در دنیا گذشت، در 8 سالگی بابا از دنیا گذشت. تو کی قدر تعلیم و تربیت داد؟ تو این اخلاقای خوب انسانی را تو کی آموزانید؟ رسول الله گفتن که ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، بهترین ادب آموزی من رب من است، پروردگار من مرا ادب آموزانید، خدای مهربان مرا تعلیم داد، خدای مهربان مرا از ادب و اخلاق انسانیت آموزانید. بعد من این ادب آموزی من رب من است، پروردگار من مرا ادب آموزانید، خدای مهربان مرا تعلیم داد، خدای مهربان مرا از ادب و اخلاق انسانیت آموزانید. بعد من به دنیا آوردم. من در آسمان ها، در فوق آسمان ها، بالای آسمان ها الله رسول الله صلی الله علیه وسلم را آموزانید، روح ایشان را انکشاف داد، تعلیم دادن، کامل کردن، دارای تمام علم و ادب و اخلاق و معرفت انسانی کردن. سال بعد در اخیر به دنیاش آوردن. بعد در اخیر به دنیاش آوردن. خوش آمده یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، تا که این مردم از شما تعلیم گرفتن، این مردم خدا را شناختن، این مردم راهی راست را شناختن، توسط خدمت ها، توسط مهنت ها، توسط عذاب و مشقت های رسول الله صلی الله علیه وسلم و اصحاب رسول صلی الله علیه وسلم این مردم خدا را شناختن. به این خاطر حضرت مولا میفرماید که به شکر نعمت سلطان دین کوش، به شکر نعمت سلطان دین کوش، رهی بتخانه را کردی فراموش، چو جانها کند و تا تو یافتی را، صنم بگذاشتی بگزید الله. صنم یک مرد بود در مکه مکرمه، بت پرست بود، نام بتش صنم بود، نام بتش صنم بود. یک عمر همون بت نوازش میکرد به نام صنم، صنم صنم صنم، همون بت نوازش میکرد و مهربانی میکرد و خب با تعب دل خودش عبادت و نوازشش میکرد. با مرور زمان هوشش در جای بود که یک وقت صنم نگفت یا صمد گفت، صنم از یادش رفت، یا صمد گفت، فریاد زد. بعد به همین چند وقت گذشت این مرد از دنیا گذشت. وقتی از دنیا گذشت این مرد عابد که یک عمر بتش را نوازش صنم، یکی در یادش صمد رسید، در زبانش صمد آمد، تصادفاً غلفت آمد صمد. و همین که وقتی از دنیا گذشت ملائکه ها در حال با مجرد در قبر ماندن را زنجیر زن کردن، زلبانش زدن و به طرف دوزخ میبردنش. این مرد صنمگو را الله رب العزت و الجلال دریای رحمتش جوش داد. از ملائکه ها پرسان کرد، گفت بسری آدمک شما ایره کجا برساده بنده خدا را؟ گفتن یا ربی اینا یک عمر یک بت به نام صنم فقط بت را عبادت میکرد، فقط عبادتش زیر بت بود، همون بت نوازش عبادت بندگی میکرد، صنمگویان مرد. گفت که خداوند جل جلاله که شما صنمگوییش فقط شنیدید مگر صمدگوییش نشنیدید؟ فقط از صنمگوییش بر من حسابات میتید. آیا یک بار صمدم گفته بود؟ گفتن که الهی آنچه که تو میدانی ما نمیدانیم. گفت که به خاطر همین یک بار نام من که به زبان آورد با اخلاص و محبت یا صمد گفته است، همون صمد به مجرد نام الله ذکر کردن همون روز من گناهی بود پرست و بخشیدگی بودم، بنابراین حال گردونش به طرف جنت برش. به خاطر یک بار نام صمد که این اسم الله قل هو الله احد الله الصمد. الله بسیار بزرگ است، الله بسیار بی نیاز است، الله بسیار بلند مرتبه است، بلند مقام است. الله برای یک بار صمد گفتن الله گناه بنده را آمرزید، بخشش کرد و به طرف جنت بود. در بخشیدن پروردگار هیچ شک و شبهه نیست. به یک توبه رود 100 ساله عصیان، یک توبه جانانه برادرای عزیز 100 ساله گناه از بین میبرد، میشود تازه میکند. این خدا اینقدر غنی است، اینقدر غنی است که در بخشیدن هیچ چیز
پیشیره او را نمیگیرد، در عطا کردن پیشیره او را هیچ چیز نمیگیرد. الله میگه وسعت رحمتی کل شیء، رحمت الله تمام عالم را فرا گرفتگی است، رحمت الله تمام دنیا را فرا گرفتگی است. برادران عزیز، بنابراین این ماهای عبادت بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که اولها رحمتون، 10 روز اولی رمضان رحمت بود برادرای عزیز. لیکن از رحمت چقدر استفاده کردیم؟ سوال، چند قدر از رحمت خدا استفاده کردیم؟ 10 روز اول گذشت خبر نشدیم، خواب رفتیم، گشت کردیم، گذار کردیم، پروای عبادت نداشتیم، چشماناکی شدیم، بهوش آمدیم که 10 روز اول رفت. ملاها گفتن که 10 روز اول رفت. اولها رحمتون خلاص شد، شروع شد اوسطها مغفرتون، 10 روز مغفرت شروع شد. پس در 10 روز مغفرت چقدر از پروردگار مغفرت خواستیم؟ بازم که دوباره چشمان باز کردیم که اینم دهه اوسطها مغفرتون هم گذشت برفت و دهه سوم شروع شد. اینم من رفته ایستاده است. رمضان کوچ بست، رمضان آماده و ترددی رفتن دارد برادر عزیز. تا رفتن رمضان 3 روز یا 4 روز وقت داریم. اگر همت بکن بنده خدا در این 4 روز چقدر همتی که داری صرف کن، چقدر عبادت. عایشه صدیقه رضی الله عنه مادرمان بیان میکند که رسول الله صلی الله علیه و سلم در دهه اخیر رمضان چنان عبادت میکرد که پاهای مبارک تا میان ورم میکرد. پایهای مبارک رسول الله ورمش تا انمی میانش می آمد. میگفت که عایشه مادر ما که یا رسول الله، خدا گناه اول آخری شما را بخشیدگی است، تربیه بدن فرض است، چرا خود اینقدر آزار میتی؟ چرا اینقدر عبادت و بندگی برای چیز؟ رسول الله گفتن افلا اکون عبدا شکورا. گفت که راست میگی، خدا گناه اول آخری من بخش کرد، لیکن آبی خدا را میخوریم، نان خدا را میخوریم، زمین خدا را میگردیم، از میوه خدا میگیریم، اکسیژن را به پل نفس میکشیم، شب روز آفتاب مهتاب ستاره سیاره کهکشان همه نعمت خدا را استفاده میبریم. شکر این را کی بجا میتید؟ شکر این را کی باید اجرا کند یا عایشه؟ بنابراین خداوند چنان نعمت دادگی برای ما بندگانش که لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر شما نعمتهای الله دادگی را شکرانه کنه، الله میگه لازیدنکم، بازم زیاد کردن میگیرم و زیاد کردن میگیرم. لیکن ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر کفر نعمت کردید، با قوه نعمتهای پروردگار خورده و اجتماع سر شد، بر جنایت بکردی، معصیت کردی، گناه کردی، نافرمانی کردی، الله رب العزت و الجلال فرماناش نادیده گرفتی، پس عذاب شدید بالا میآید، عذاب درناک، عذاب خار کننده، عذابی که میان شکن است، میان انسان میشکند. او چنان نعمت داده است. گفتم که اگر بخوایم که شمارش کنیم 1,200,000 میلیون، ولا تعد نعمت الله لا تحصوها، هرگز حساب کردن نمیتونه شما نعمتهای پروردگارتان را. الله به کنار بر شما نعمت داد، بهترین نعمت در دنیا ای مردم مسلمان نعمت رسول الله صلی الله علیه وسلم. بهترین نعمت در دنیا برای من شما نعمت دین است، نعمت ایمان است، نعمت قرآن است برادران عزیز. قرآنی که قاری ها 28-26 شب است که تلاوتش میکنند، قرآنی که در هر محل و مسجد مردم زمزمه قاری ها زمزمش میکنند. این قرآن بهترین کلام و بهترین معجزه رسول صلی الله علیه وسلم است. رمضان که من در آیه بهترین کلام و بهترین معجزه رسول صلی الله علیه وسلم است. رمضان که من در آیه کریمه گفتم که خداوند گفت که شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن، این ماه بهار قرآن است، ماه نزول قرآن است. در این ماه زیادتر باید مردم مطالعه با قرآن میکردن، زیادتر باید معامله قرآنی داشته باشیم، زیادتر باید قرآن بخونیم. از همین شب سر کرده تا آخر رمضان باید همت بکنیم، بازم قرآن بخونیم. قرآن خواندن ها فقط در تراویح ها کفایت نکند برادران عزیز. وقت همایی که از تراویح ها و از ختم ها و از تراویح ها به خانه میریم، خودمون قرآن بگیریم، قرآن را بگیریم، طهارت بکنیم، 10 آیت 20 آیت 1 سوره 2 سوره از کلام خدا بخونیم. زیرا رسول الله میگه خیرکم من تعلم القرآن و علمه، بهترین شما کسی است که در دنیا قرآن بخواند و قرآن به دیگران درس بدهد. بهترین ها همون است که خود قرآن بخوانند و قرآن به دیگران بگن.
شخص قرآن خوان بسیار در پیشگاه خدا ارکه می شود. شما ببینید که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که فردای قیامت در محشرگاه قیامت الله امر میکند که قاری ها را با پدر و مادراشان نزد ما بیارید. وقتی مزی می شود، مکافاتی می شود، هر یک قاری، هر یک حافظ قرآن با پدر و مادرش نزد ما بیاید. وقت همایی که ملائکه های موکل قاری ها را روی خط میکنن و اعلان میکنن که قاری ها جمع شوند، قاری ها همه جمع میشن در پوشیدن لباس های زیبا معطر از مشک و عنبر، بهترین لباس ها، بهترین خوشبویی ها، و قاری ها جلک های شاهانه، تاج دولت ها را پوشیده نزد الله میبرند. هر یک قاری در نزد پدر و مادرش میستند. پروردگار امر میکند که همون هدیه ها و مکافات هایی که من برای قاری و پدر و مادر قاری تیار کردم آورده یک بسپارید. شما اگر اهمیت بدید یک بچه اگر در همین دنیا یک بچه ورزشگر باشد، یا ورزش خوب کنه مکافاتش میده. برای مکافات دادن اینجا پدرش میبرن، مادرش میبرن، افتخارنامه ها، گلدسته ها، تعریف و توصیف ها. بچه تو خوب ورزش خوب کرد، در میدان ورزش خوب کرد، گشتینی خوب گرفت، یا که نمی چیکار کرد، فلان کرد، بسمدان کرد، مکافات های عالی میتید. هم برای همون ورزشگر، هم برای کی؟ هم برای پدر و مادرش، افتخارنامه ها و مدال ها و هر چیزی. اما الله روز قیامت برای قاری های قرآن مکافات میده. حضرت مولا چی میگه؟ هر که قرآن خوان کند فرزند خود را در جهان، در قیامت روی او چون ماه تابان میشود. پیش شک و شبهه وقتی که قاری ها میروند الله میگه مکافاتاشون بیارید. برای پدر و مادر قاری ها چی مکافات منتظره؟ تاج شاهانه، تاجهای پادشاهی، تاجهای میگذارن که نه قارون داشت، نه فرعون، نه عمر ابن عبدالعزیز داشت، نه کسی دیگر. همه که تاجهایی که از بهترین سنگهای قیمتبهای جنت ساخته شده بالای سری پدر و مادر قاری میگذارن. خوشا به حال تو ای فلانی، ای فلانی که بچه تا قاری قرآن کرده. خب برای پدر و مادر قاری که خیلی هدیه و مکافات باشد، برای خود قاری چی بدیم؟ عجیب سوالی زیباست. برای خود قاری گفته می شود که بعد از گرفتن مکافات پدر و مادرش قاری را بگه که از در جنت قرآن خواندنش شروع کند. بعد قاری شروع میکند خونده در این جنت رفتن میگیره. در هر جایی که توقف میکند، در هر جایی که به اصطلاح امروزه بگیم سویتفارش سرخ میشود، در هر جایی که میستد پروردگار میگفت از ملائکه را در همینجا قصر قاری را بردارید. قصری ای بنده خدا را بردارد که حافظ قرآن است. قصری این از غشت و لای سنگ و گل نکنه، غشتای این از طلا و بریلند بکنه. از بهترین مرواریدها، از بهترین خروستلها، از بهترین شیشه ها و سنگ های قیمتبها قصرش بلند بکنید که چشمی هیچ کس ندیده باشد، گوشی هیچ کس نشنیده باشد، حتی در خیالی کسی نگذشته باشد. اما خیلی قصرها، این قصرهایی که ما شما میگیریم برادران همه از غشت است و لای است و خاک و سنگ، اما قصرهای جنت از طلا و از نقره هستند، از قیمتبها. بنابراین قاری ها را خوشا به حالشان که و به حال پدر و مادرشان که مهنت کردن برای قاری شدن این بچه ها. پدر و مادرها بسیار آزار دیدن، مهنت کردن، کشاکش کردن، فکر کردن، خرج کردن، صرف کردن که تا این بچه حافظ قرآن شود. حالا اگر تصور کنید سوره الحمد بگوی از یاد کنو نمیتونید. 70 100 سال از یا 1000 سال از مردم نماز میخونن تا دعای خودت از یاد نمیدونن، نمیتونه از یاد کردن، سوره یاسین نمیدونن. شما میدونه که این از یاد کردن این کلام نیست، بلکه این یک بحر و اقیانوس بکناره است. بسیار کنار ندارد این کلام خدا، بسیار مشکل است، بسیار دشوار است. شما خیال نکنید که قاری هم تو از قاری شدن، نه، برای یک سوره را از یاد کردن چقدر مهنت کرد شده است، چقدر استاد مهنت کرده است، چقدر پدر و مادرها مهنت کردند. برای یک کس قاری قرآن شدن چندین انسان ها سهمگزار میشوند با یک بچه حافظ قرآن شده را دارند. بنابراین این قرآن امروز میبینیم بلبلای قرآن در سر پیش میستند و در ترابه ها میخونن، من و شما رو گوش میدیم، مفت لایزال است. هم شکری را بکنیم، هم دعا بکنیم در حق قاری ها که خدا قاری ها ما را زیاد کند، خدا قاری ها را، قرآن خوانا را زیاد بکند، خداوند حافظای قرآن را زیاد بکند در مملکت ما که به همین تمام نشوند. پروردگارا جامعه ما را پر از قرآن خوان بگردان،
بچه های ما را غیرت نصیب کن، دخترکا را غیرت نصیب کن. امت اسلام مرد و زن پیر و جوانش غیرت بده که قرآن خوان شوند، قرآن حفظ کنند. خداوند تبارک و تعالی موفق و مؤید و سرفراز و سربلند ما بگرداند. شب قدر این شب است برای من و شما. من دعا میکنم که خداوند هر شبی شما را شب قدر گرداند، تا اینکه شما با قدر و با منزلت شوید در پیشگاه پروردگار. هر روزهاتان روز عید بگرداند، تا اینکه مثل روز عید هر روز خرسند و خوشحال باشه. پروردگار و وطن مانا با خیر و خوبی ها، صلح و صلاح ها، برکت و فیروزی و نیکبختی ها خدایا مستدام انا صلحش را پایدار بگرداند. خدایا فیض و برکات را، نصرتت را، هدایتت را در این سرزمین، در این محله، در این قوم خدای نازل بگردان. پروردگار این مردم خصوصا دهقانای این قوم از بارانهای بسیار، از بارانهای حلیم و از بارانهای پربرکت رحمت آمیز خدایا دهقانا را سرشار از باران رحمتت بگردان. پروردگار دهقانی هاشون در برکت عنایت فرما، زندگی هاشون در برکت عنایت فرما، ایمان و تقوا و دین و دیانتشون در خدای برکت عنایت فرما. خدای جوان مردایی که در مسجد ها جمع شدند و نماز خواندند و روزه گرفتند و تسبیح گفتند و تحلیل گفتند و تکبیر گفتند و سخن خوب گفتند، عبادت و بندگی کردند، خدای برکت در امر و کسب و کارش عنایت بفرما. اللهم احسن عاقبتنا فی الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام.